سلام علیکم، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. توی این ویدیو میخوام نرم افزار RFFE تست تول جگوار تیم رو بررسی کنیم، با هم دیگه چک کنیم این ویدیو از کجا اومد. یکی از کامنت های ویدیوی قبل. لطفاً سوالی موردی داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. سابسکرایب، لایک، کامنت یادتون نره. زنگوله رو هم بکوبید که دیگه از این به بعد ویدیوها رو بتونید کامل ببینید. خب بریم سراغ محیط نرم افزار جگوار RFFE تست تول، RFFE and I2C تست تول. ببینیم چی داره. اولین گزینه اینجا شما کامپورت رو دارید که انتخاب میکنید. فکر میکنم برای من 5 باشه. یک بار باکس رو میکشم بیرون، دوباره چک میکنم 5 نبود، 9 هست. خب کامپورت رو انتخاب میکنم و کانکت رو میزنم. یه چند ثانیه طول میکشه تا این دستگاه کانکت بشه و بعد از کانکت این گزینه رو میگه بزنید validate toolbox. خب it may take 15 seconds. خب اوکی، الان میگه از این گزینه استفاده کن. خیلی راحت و ساده است، برنامه کار خاص و پیچیده ای نداره. این گزینه رو هم میزنی. خب کانکشن ساکسسفولی اوکی میشه، وصل میشه. مدل دستگاه رو انتخاب میکنم. مدل دستگاه رو میذارم مثلا میگم آیفون 12 پرو. خب کدوم RFFE رو میخوایم چک کنیم؟ شما میتونید از طریق ZXW RFFE ها رو خودتون هم بررسی بکنید. اینجا مثلا میگم RFFE 1 رو من انتخاب میکنم. اینجا شو تست پوینت رو داره. روی گزینه شو تست پوینت رو که بزنم، اینجا خودشون مهندسین عزیز زحمت کشیدن، تست پوینت ها رو برای ما گذاشتن. هم تست پوینت VIO یا برق 1 و 8 آیسیمون، هم گراند که دیگه مشخصه، هم تک تک RFFE ها سریال کلاک و سریال دیتاش رو برای ما مشخص کردن. مثل این تصویر شما اینجا میبینید که 1 و 8 رو اینجا برای ما زده. فقط کافیه تو پروسه تستتون، کل پروسه تستتون فقط کافیه برق، بذاریم بیارمش، VIO که روی این قسمت نوشته شده، روی کیت خروجی نوشته شده، VIO رو وصل کنید به این 1 و 8 و بعد از اون گراوند که به گراوند به منفی وصل میکنید. دیتا و کلاک هیچ کار پیچیده و خاصی هم نیست. دیتا و کلاک رو وصل میکنید برای هر RFFE که توی نرم افزار انتخاب میکنین، اینجا وصل میکنید. خیلی سریع و راحت میتونید کارتون رو انجام بدین. خب از کجا بدونیم چند تا آیسی توی این RFFE باید به ما پاسخ بدن؟ اگر طبقات رو همه که هر تعداد آیسی که اینجا به ما نمایش داد، اینجا این کنار به ما نمایش داد، بایستی شما داشته باشید که دستگاه بتونه اوکی و مرتب مدار آنتنش کار کنه. اگر طبقات رو جدا کردید و میخواستید ببینید که کدوم قطعه باید الان پاسخ بده و ما بتونیم USID شو بخونیم، باید بری توی ZXW ببینی که این لاین توی طبقه بالا چند تا قطعه داره، توی طبقه پایین چند تا قطعه و اسامی قطعات رو باهاش بررسی بکنی. خیلی ساده و مرتبه، کار پیچیده ای نیست. من اولین کاری که کردم، اگر حالا دستگاه رو وصل کنم به باکسم، اسکن رو میزنم. بعد از سیم کشی‌ها و کاری که انجام شد اسکن رو میزنم. شما اسکن رو که بزنید اینجا دیتکت ماژول رو میاره. هر تعدادی که دیتکت بده اینجا نوشته میشه و شما میتونید تشخیص بدید که چه قطعه‌ای ایراد داره، چه قطعه‌ای پاسخ میده، چه قطعه‌ای پاسخ نمیده. خب گزینه‌های بعدیش چیه؟ Extended Read Selected Module هست، Save Extended Read هست و Compare. هر قطعه 255 تا ریجستری داره. هر کدوم از پاور آمپلیفایرها که شما دارید بررسی میکنید 255 تا ریجستری داره که از اینا این دستگاه میاد رید میگیره و میخونه. یکی از اون 255 تا، یکیشون یعنی 254 تاش رو بررسی میکنه. یه دونش این USID است. اگر هر کدوم از اون 254 عدد مابقی این USID ایراد داشته باشه، شما میتونید تشخیص بدید. پس اینجا میتونیم با دقت بیشتری و عمیق‌تری قطعاتمون رو تست کنیم. حتی خود قطعه رو گفتم تو ویدیو قبل، حتی خود قطعه رو خارج از بحث مادربرد و خارج از مادربرد میتونید بررسی بکنید. خب میایم اینجا اکستندد رید رو میزنیم، همونجور که جامپر زدیم کارمون رو کردیم. اکستندد رید رو میزنیم و بعدش سیو میکنیم. بعد از سیو کردن کامپیر میزنیم. اینجا با اطلاعاتی که در باکس هست، اطلاعات صحیحی که قبلا رید گرفته شده، میاد مقایسه میکنه و اگر ایراد داشته باشه قطعه به ما نمایش میده و این بسیار فوق العاده است. و یه گزینه دیگه هم میخوام بهتون بگم. بچه‌ها من میرم پایین، این میکروفون پایینه، این پایش نیومده هست. یه گزینه خیلی باحال دیگه هم میخوام بهتون بگم و اون اینه که شما برای سری 13 و 14 هم همه چیز رو دارید. این بسیار عالیه.
من توی استوریام دیروز توی اینستاگرام گذاشتم سری 14 پرو مکس رو بررسی کردم. شاید با خودتون بگید خب هیچ شماتیکی ازش نیست و چجوری ما کجا بفهمیم چه خبره. شما فقط کافیه اینجا شو تست پوینت رو بزنید، تست پوینت کف مادربرد آیفون 14 پرو مکس رو براتون میاره. از اینجا میتونید جامپراتون رو بزنین و خیلی راحت ایرادات رو رفع کنید. به نظر من یکی از مهمترین و اصلی ترین بخش هایی که توی یعنی ایراداتی که ما میتونیم توسط این باکس رفع و رجوع کنیم برای مادربردهای دو طبقه جدید 11 به بالا با ایراد IMEI تو دیال هست که به شدت برای ما دردسرساز و عجیب غریب و سنگین هست که توی همون پست اینستاگرام هم که توی ویدیو قبل هم نشونتون دادم این موضوع رو اشاره کردم که حتی با تست رزिस्टنس هم شما نمیتونید بررسی بکنید و نمیتونید چکش کنید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و خیلی مخلصیم. خدا نگهدارتون.